بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح بخیر به همه. امید از که همتان جور و صحتمند باشید. در درسای گذشته اگر کس مشکل داره میتونین در چند دقیقه اول مشکلاتتان حل کنین که باز درس خود پیش میبریم بخیر. خب اگر مشکل ندارین امروز بخیر لاراول شروع میکنیم. قسمی که تا روزای اخیر ما شما پی دی او اکستنشن پیچ پی را کار کردیم و مولتیپل اگزامپل ها را دو کار کردیم. دیگه نظر به کورس ما او چیزا هم مهم بودن برای که براتان کنسپت بده، برای که شما از اینیشیل فیز از بیسیک پیچ پی گرفته تا آبجکت اورینتد و تا اجاکس و تا پی دی او اکستنشن پیچ پی بلد شوین، اوورال ایدیا را داشته باشین. ولی معمولا وقتی که یک کلان اپلیکیشن دیولپ میشه، یک پروفشنال اپلیکیشن دیولپ میشه، باز برای این رقم که ما شما پیشتر کار کردیم که در پروسیجرال پیچ پی یا در کور پیچ پی ما شما همه کارها را خود ما منیج میکنیم، این رقم باز کلان اپلیکیشن ها هندل نمیشن. برای که بزرگ اپلیکیشن ها، کلان پراجکت ها tens of files داشته می باشه، tens of modules داشته می باشه، هر مدیولش باز مولتیپل فیچر ها و کارها را داشته می باشه. برای از باز مو رقم که ما شما اوپنلی دایرکتری استراکچر ما خود ما منیج کنیم، کود ما خود ما منیج کنیم، کلاس های ما خود ما منیج کنیم، او ایتونست که نمیشه، میشه ولی جنجالش بیشتر است. با مو خاطر خب ما شما وقتی که مرحله به مرحله در دیولپمنت ادوانس شده میریم، از پروسیجرال، از استراکچرال، از کور اپروچ ها با شما یک کمی به ادوانس اپروچ ها میریم. یعنی قسمی که در اول پروسیجرال اپروچ داشتیم، بعد از باز آبجکت اورینتد اپروچ داشتیم، بعد از مثلا فردرمور فریم ورک ها و لایبرری ها را استفاده میکنیم. این به همین خاطر است وقتی که مثلا ما شما هر قدر با کار بزرگ، با پروژکت بزرگ شروع میکنیم، همونقدر انوایرمنت ما باید کلین تر باشه، باید زیاد ابتدایی چیزها را ما باید به یک طریقه توسط لایبرری ها و فریم ورک ها منیج کنیم، نه که پشت هر فایل و پشت هر دیپندنسی فایل خود ما بگردیم. از او کده ای بهتر می باشه که ما شما یک فریم ورک استفاده کنیم که موست آف د کار برای ما اتومات کنه و ما از باجوی ازی که فکر ما در بیسیکس باشه، فکر ما در منیجمنت و دایرکتری و دیپندنسی و فایل های ما باشه، فکر ما باید در اپلیکیشن لاجیک خود پراجکت باشه. یعنی بیزنس لاجیک چی میخواه ما باید بیشتر به او بندشیم، نه که مثلا ما شما در خرد و ریزه کار پراجکت خود مصروف کنیم. با همین دلیل وقتی که بازم میگم کلان کار ما شما میکنیم، ای پروسیجرال اپروچ، ای رقم بیز این کور لنگویج دیولپ کردن بسیار جنجال پیدا میکنه. در اول کسی که میفهمین میشد در کور لنگویج از اکثر کارا میشدن، ولی چی نیاز شد که مثلا ما از کور لنگویج برآمده به فریم ورک ها و لایبرری ها و به این چیزا رو آوردیم، به این خاطر که وقتی که انوایرمنت ها کامپلکس میشن، ریکوایرمنت ما کامپلکس میشه، پروژکت ها بزرگ میشن، کور لنگویجز برای ما اونقدر مفید تمام نمیشه نظر به مینتیننس و منیجمنت کود ما. به این خاطر هر زبان ام زمان، هر خوب زبان ام زبان مختلف خوب فریم ورک ها را داشته می باشه که از زبانی که ما شما چند وقت شد سرش کار میکنیم، زبان پیچ پی هم در این رده است که یکی از بهترین اوپن سورس زبان های جهان حساب میشه یا بهترین فریم ورک ها را داره. یک از این فریم ورک ها به نام لاراول است. بیشتر فریم ورک های دیگه هم است، کد ایگنیتر هم داره، لاراول هم داره، اگر شما در گوگل سرچ کنین بیشتری دیگه فریم ورک هم داره، ولی در تاپ پیش که است کد ایگنیتر و لاراول است که در تاپ فرستش به گمان غالب لاراول است. it is a developer choice که لاراول اکثر مردم شاید خوش کنن نظر به کد ایگنیتر هم. لاراول چی است؟ یک فریم ورک از زبان پی اچ پی است.
فریمورک خوبی از اون شما میفهمین. قسمی که شما لایبرری های زبان دیدین، مثلا در جاوا اسکریپت دیدین لایبرری زبان، یا مثلا بوتسترپ شما دیدین، جکوئری را شما دیدین، اجاکس شما دیدین. these are all the supports of a language of a JavaScript. یعنی که در امو زبان جاوا اسکریپت کد شده، فایل ها جور شدن، ریدیمیت کد وجود داره. دیولپر پروگرامر فقط از بیلت ان کد لایبرری استفاده کرده کار خدا تیزتر، خوبتر و منظمتر کرده میتونه. با مو ترتیب در پیچ پی که فریمورک است با نام لاراول است. فریمورک چی را میگیم؟ یک فریمورک که در یک زبان جور میشه، مثلا ما که میگیم لاراول که یک فریمورک زبانی پیچ پی است، it will contain most of the development needs and development requirements, and it will give you a complete project view from the first day. یعنی اگر ما شمال نو شروع میکنیم تنها در پیور پیچ پی، در کور پیچ پی، میفهمیم که ما چی میکنیم. ما خود ما یک چیز، یک فایل، یک فولدر باید project management, dependency management, file management, directory management، این کود management، این کلی چیزا رو ما باید از شروع یعنی نو باید جور کنیم، وگر نه هیچ کدام سپورتی برای ما already داده نمی باشه. ولی اگر ما با فریمورک رو میاریم، فریمورک تیار یک پروژکت برای ما در دسترس ما میده که ما فقط فوکس ما سر اپلیکیشن لاجیک ما باشه، سر بزنس لاجیک ما باشه و ایمپلمنت کرده بتانیم. That is the benefit of a framework. A framework is mostly a collection of multiple libraries and packages. یعنی اگر ما شما بگوییم مالی اگر مثلا در باری لاراول گپ بزنیم، این با ذات خود در ضمن یک مجموعه، یک کلکشن مختلف فریمورک ها و مختلف لایبرری ها و پکیج فایل ها می باشن، APIs می باشن که با استفاده از این کل لایبرری های مجموعی و در ضمن دیولپمنت پارادایمی که برای ما جور کرده، دایرکت استراکچری که برای ما جور کرده، از کل ازی یک باری استفاده کرده برای ما یک کمپلیت پروژکت انوایرمنت، کمپلیت پروژکت سپورت و یک کمپلیت پروژکت فیل از شروع کار از روز اول برای ما میده. یعنی most of the things already handled می باشه برای ما دیولپمنت پارادایم سیت می باشه، برای ما دایرکتری استراکچر ما سیت می باشه، دیپندنسی ما already managed می باشن، most of the common things already handled می باشن. مثلا اگر ما گپ اتورایزیشن ان اتنتیکیشن ان یوزر رجستریشن ان پروفایل کریشن از این گپا را میگیم، موستلی ریکوست ما هندلد می باشه. این کل سپورت که برای ما میته یک فریمورک داده میتونه. اگر در کور پروگرامینگ ما کار میکنیم مجبور هستیم که بر از می بیسیک سپورت ما شما ماها کار کنیم تا که به این لیول یک بیسیک انوایرمنت برای یک پروژکت ما شما سیت کنیم. ولی فریمورک چی خوبی داره که اگر ما شروع میکنیم بیسیک انوایرمنت سیت است، مستقیم سر اپلیکیشن لاجیک خود شروع میکنیم. نه که ما شما مثلا مو به اصطلاح هاوس کیپینگ استاف خود انجام بدیم که باش که مثلا ما تیم سیت کنم، باش که مثلا ما برای فرانت اند چی را سیت کنم، برای بک اند باش که ما شما یک مجلس کتی تیم بگیریم که دیولپمنت پارادایم ما چی باشه، یا مثلا نیمینگ کنونشن ما چی باشه، یا مثلا در اوایل مثلا دیتابیس سکیوریتی و دیتابیس انکریپشن و مثلا برای یوزر پروفایل وی گپا از این کلی اگر ما سرش کار میکنیم در یک کور لنگویج از ماها وقت شاید بگیرم. ولی در کیس فریمورک خصوصا مثلا اگر ما گپ از لاراول میزنیم، در کیس لاراول فریمورک ما در یک ساعت، در نیم ساعت یا در چند دقیقه میتونیم که همون کار ماها را برای خود سیت کنیم. برای اینکه این فریمورک کمپلیت سپورت یک انترپرایز اپلیکیشن دیولپمنت برای ما already میتا تیار سیت است. ما فقط در چند دقیقه میتونیم که مستقیم سری هدف خود، سری بزنس لاجیک خود برای هدفی که پروژکت شروع کردیم سر از بیایم و کار شروع کنیم. That is the advantage of using a framework, and especially the advantage of using the Laravel framework. I hope what I've said is clear for you all. If you have any problem, let me know. If not, we can just directly get in and start the framework. کس اگر مشکل داره دیگه پای ما کدام سوال داره، مشکل داره، کدام کنفیوژن داره میتونید پرسان کنید. Alright. If you do not have any problem, then let's start. First of all, to begin with, what is Laravel and how to start with Laravel?
As you already know که بله لاراول most authentic source خود لاراول وبسایتش هست. اگر شما بیاین به laravel.com you will land into this page. As you may know که لاراول یک فریمورک است، یک most progressive فریمورک است و دی اواخر نهایت زیادی بزرگ هم شده و مختلف سپورت های بیشتر هم داره که ریاکت نود جیس ویو and all that یک جا شده، یک کامپلیت ایکوسیستم هم براتان مهیا کرده. میبینید که چقدر بیشتر سپورت میده. اینرشیا است و لایو وایر است و جت استریم است، مختلف پکیج ها و لایبرری ها را و مختلف زبان های دیگه را سپورتش هست. یک کامپلیت کمیونیتی داره در اوپن سورس که thousands of developers support برزی میتن and it is developing very rapidly. اگر شما میخواین بیشتر بخوانین درباره لاراول در داکومنتیشن یا در get started بیاین، هر دویتان به یک جای شما را میبره. این کمپلیت داکومنتیشن لاراول است که نهایت زیاد به زبان ساده و نهایت زیاد to the point است. اگر شما اینجا میاین به هر موضوع لاراول که بخواین بسیار با آسانی در چند روز خود آشنا کرده و بازو رسانده خود میپارین. پیش از اینکه شما اینجا بیاین مهم گپی است که شما کدام فریمورک لاراول یوز میکنین، کدام ورژن از فریمورک لاراول یوز میکنین. اینجا اگر شما بیاین در تاپ لیفت کارنر ورژن می دیده میتونین. آل لیتست ورژن که ریلیز شده و لاراول 10 است. از این به پیش شما مختلف ورژن ها دیده میتونین که ما شما از کدام ورژن ها مو ادوانس شده و پیشرفته با لاراول ورژن 10 آمدیم. یعنی most basic stable ورژن که در اول بود 4.2 بود که حالی هم از داکومنتیشنش اگر میبینین سپورتش اگر میخواین برزی ورژن کلیک کنین داکومنتیشن همو ورژن است. یعنی یک کم و نیم تغییرات در ورژن بیخی سابقه و بیخی جدیدش آمده، ولی در این ورژن هایی که تقریبا نزدیک هستن بسیار کم تغییرات می باشه. حالا مثلا ما اگر ورژن 10 میخوایم باید که داکومنتیشن از او را تعقیب کنیم برای که ساینتکس ورژن 10 که ساینتکس ورژن 4 که بیخی سابقه بود، البته که تفاوت خود داره. باز اگر مثلا کدام مودریت ورژن میدیم ورژن یوز میکردین از استفاده کرده میتونید. So we'll just leave it to version 10, the most latest version, and in here ما ریکامند میکنم براتون که شما حتما به اینجا بیاین و این را بخوانین. انگلیسیش بیخی ساده است ولی یک complete idea of the framework, a complete notion of how it works, a complete introduction of why should we use the Laravel. این چیزا را براتانی میده. سیس برای باز بیان آرامی که در وقت یافتین این را خوب صحیح بخوانین، با دقت بخوانین، نهایت مهم است. برای که ما شما یک لاراول اپلیکیشن رو داشته باشیم، یک لاراول پراجکت رو دانلود کنیم، ما شما نیاز به چند چیز داریم. ما اینجا براتون گفته در getting started یا your first Laravel project بخش که بیاین، اینجا براتون گفته که before you create a Laravel project you should ensure that your local machine has PHP in Composer installed. The basic requirement for Laravel application is که در at least PHP کتی ما انستال باشه و کامپوزر کتی ما انستال باشه. PHP را خب از اون بلد هستین و PHP را بیازون میفهمین که ما انستال داریم. مختلف ورژن های PHP جا پیشم است. ورژن PHP میجا مهم است ولی جا که اکتیو است میبینین که 8.0.25 اکتیو است. اینجا مولتیپل فریمورک های ورژن های دیگه PHP است، هر یکیش که بخوایم اون را اکتیویت کرده میتونم. اگر وامپ انستال نمیکنین برای که برای لاراول وامپ نیاز نیست، فقط PHP نیاز است. بیشتر که ما کار میکردیم وامپ به خاطر کار داشتیم که اپاچی سرور از زیر کار داشتیم که PHP کد ما را رن کنه، ولی لاراول از خود یک دیولپمنت سرور داره که او را ما شما استفاده میکنیم در خود اپلیکیشن میباشه، نیاز بر ازی وامپ نیست. ولی PHP که وامپ که انستال شده ما برای اون نیاز داریم. او PHP را شما از این لوکال انوایرمنت خودم دیدم میتونن. اگر شما بیاین در دسکتاپ خود رایت کلیک کنین و برین در properties and there you have the environmental variables and in that you can see the PHP. Where is it? It has changed. Advanced system settings, it might be here. در اینجا بین در environment variables در اینجا که آمدین اینجا میبینین که path PHP را میبینین. این اگر شما edit کنین here you are.
ایجا هر پات پیچکی که باشه امور سیستم یوز میکنه. اگر پسانتر کمپوزر استفاده میکنیم و امیر استفاده میکنه. باز اگر دیگه پاد پیچ پی را میخواستین اینجا میتونین یک نیو ویلی رد کنین. هر جایی که پیچ پی تان اینستال از پاتش اینجا پارت نمو مورد استفاده قرار میگیره. یعنی اگر وام نم باشه ما شما میتونیم که از PHP تنها باشه، یعنی با کماند اینستال شده باشه یا تنها PHP اینستال شده باشه، میتونیم که ازش استفاده کرده لاراول خود کنفیگر کنیم. یعنی چون که لاراول یک فریمورک PHP است، زبان PHP برای ازی حتما نیاز است باید که اینستال داشته باشیم، وگرنه باز پیش رفته نمیتونیم و کتیزی کار خود کرده نمیتونیم. فادرمور دوم چیزی که ما کار داریم و کمپوزر است. اگر کمپوزر رو شما باز کنین، شما من در getcomposer.org ای یک طول است، یک سپورت است که براتان دیپندنسی های فریمورک لاراول منیج میکنه. کمپوزر is PHP dependency manager، یعنی که یک سافر گفته میتونین، یک پروگرام گفته میتونین، یک طول گفته میتونین، یک میدیم از برای ما که اگر ما شمال لاراول اپلیکیشن هم میخوایم که کنفیگر کنیم یا یوزش کنیم بیشتر، ما نیاز به یک دیپندنسی منیجر داریم. دیپندنسی منیجر یک PHP دیپندنسی منیجر است با نام کمپوزر. دیپندنسی منیجری را میگیم که یعنی وقتی که ما شما یک لایبرری، یک پکیج از فریمورک PHP را میخوایم یوز کنیم، او لایبرری یا او سپورت که ما میخوایم او بیشتر فایل هایی که نیاز داره به خاطر انجام کارش دیپندنت بالای فایل های دیگه، بالای لایبرری های دیگه که می باشه، بریزو که نیاز داشته باشه او را باید که برای خود گت کنه. یعنی اگر مثلا ما بگوییم که ما خود لاراول کار داریم، آن لاراول به خاطر کارهایی که دیپندنت است بالای دیگه چیزها دیپندنت می باشه، او را باید که برای خود بیاره. این دیپندنسی ها را که چک میکنه که برای انجام کدام کار، کدام فایل، کدام API، کدام لایبرری بالای کدام لایبرری دیگه دیپندنت است و این دیپندنسی هایش خودش منیج میکنه و ما از این جنجال خلاص باشیم نیاز به این کمپوزر داشته می باشیم. یعنی که یک دیپندنسی منیجری است که کمپلیت هر کاری که ما در لاراول میخوایم انتر دیپندنسی از دوره خودش منیج میکنه و نیاز به ما نمی باشه که پشت دیپندنسی فایل های خود یا سپورت خود بگردیم. So we will need to have this dependency manager with PHP in order to use Laravel. برای که شما یک کمپوزر را داشته باشین، اینجا در دانلودز بیاین و کمپوزر را دانلود کنین، اینستالش کنین. یعنی اگر بخواین دربارش بخوانین چی است، چی رقم است، در داکومنتیشنش برین. و اگر مثلا مستقیم دانلود میخواین سر از کلیک کنین، در ویندوز که بودین کمپوزر setup.exe را دانلود کنین و دیگه انوایرمنت که بودین باز برای هر انوایرمنت از خودی یک اینستالیشن استپ داره. اینجا براتون گفته برای different environments. و اگر کس کماند لاین میخواین به این طریقه از کماند لاین بگیرین. سمپلشی است که شما این کمپوزر اگزی را برای خود دانلود کنین. It will get downloaded in here and you can see after it is downloaded you can just install it. یک setup فایل است که مستقیم شما این کمپوزر setup.exe را اگر رن کنین پیشتان رن شده مستقیم اینستال میشه. ولی ما که already اینستالش دارم، شما چطور چک میکنین که شما already اینستالش داری ندارین؟ این قسمی که میبینین وقتی که کمپوزر ستاپ رن شود یک ستاپ فایل از در 2 سکند اینستال میشه. وقتی که اینستال شدی کدام اینترفیس نداره که شما را ببینید، در بک‌گراند اینستال میشه، یعنی کدام اپلیکیشن نیست که ما را باز کنیم. وقتی که اینستال شد شما اگر در cmd تان برین در کماند لاین تان و اینجا نوشته کنین کمپوزر، اگر اینستالد باشه این کمپوزر پیشتان این رقم لود میشه. اگر اینستالد نباشه باز مجبور هستین که کمپوزر اینستال کنین، یعنی باز لود نمیشه، باز میگه که کمپوزر is not a valid command or I don't know what composer is. ولی اگر اینستال باشه already با سیستم معرفی شده می باشه and then you are able to see this. با این رقم شما کمپوزر و different commandش یوز کرده. So that is the first requirement in the basic requirement for starting with the Laravel.
The first thing is that you need PHP and after that you will need composer. وقتی که کامپوزر انستال میکنی از ایتان پرسان PHP را میکنه موجه که مثلا PHP کجاست، از امو جایی که PHP انستال شده یا خودش از environmental variable میگیره، اگر نباشه شما برش نشان میدین. برای که کامپوزر ما که پیشتر گفتم dependency manager زبان PHP است. اگر PHP نباشه کامپوزر نمیتونه که dependency یک framework یا dependency یک کار PHP ری منیج کنه. That is it. Furthermore بیشتر چیزا هم هستن ولی ما اونقدر کارش نداریم. میبر مثلا recommended است که کتی لاراول ما شما نود یا این پی ام یوز کنیم تا که ویو برای فرانت اند یا که انرشیا را یا چیزا را استفاده کرده بتانیم، ولی ما شما او را کار نداریم، اونقدر ادوانس نمیریم. برای بیسیک کانفیگریشن تنها چیزی که کار داریم پی اچ پی و کامپوزر است و این کفایت میکنه. حالا وقتی که پیچ پی هم داشته باشیم و کامپوزر داشته باشیم، تنها کاری که میکنیم است که با استفاده از این کامپوزر ما شما یه چی کنیم، یک پروژکتی لاراول کرییت کنیم که کلی دیپندنسی منیج کرده برای ما یک لاراول اپ ست کرده میتونه. یعنی حالا هر جایی که ما بخوایم این کاماند رن کرده composer create project laravel and then give it a name, it will create a laravel project for you. See if I have to just copy this and در جایی که مثلا ما میخوایم که laravel project ما باشه. It could be anywhere. در سی درایو در دی درایو برای سابق کور پروسیجرال پی اچ پی ولی نیاز نیست که حتما در www ما ایره ببریم. No, as I said, it has its own development server, so and that server will be up and down. It doesn't depend upon the swarm server www. هر جایی که شما بخواین ایره اونجا برده میتانه. مثلا در جایی که ما شما کورس فولدری ماست میخوایم که اینجا باشه، در اینجا شما میتونین در همین پاث سی ام دی تان آواز کنین. اگر در این پاث سی ام دی را آواز میکنین اینجا آمده نوشته میکنم سی ام دی در یو آر ال، این اتوماتیکلی در سی ام دی همین پاث ما را میبینه. صحیح. حالا در اینجا اگر ما مو کماند که کاپی کرده بودیم اینجا پیستش کنیم، کامپوزر create project laravel slash laravel، این laravel کیورد است و این laravel دیگه ورژنش هست که حالا ما میمانیم با ورژن پی اچ پی و بعد از هر نامی که بخواین برای شما یک نام داده میتونید. مثلا این شما گفته میتونیم که lara dash app laravel app. صحیح. اگر کدام ورژن مخصوص هم میخواین اینجا میتونید که ورژن مخصوصش نوشته کنید، مثلا 8.1 9.1 10.0 این رقم شما یک ورژنش میگیم. اگر این رقم نوشته کردیم we let it to the composer to decide which version of Laravel will be downloaded. و composer based on چی decide میکنه؟ composer based on the version of PHP ما decide میکنه. یعنی ما شما در سیستم ما کدام ورژن PHP است، کاتی از امو ورژن PHP کدام ورژن لاراول compatible است او را automatically decide کرده برای ما میده. So I'll just leave it to composer and if I press enter it will create a project by this name به نام لارا اپ. اینجا یک فولدر جور میکنه، اینجا میبینید نو فولدر آمد و در حالی کس میگفتیم این کامپوزر یک دیپندنسی منیجر است، میبینه کل دیپندنسی هایی که برای لاراول نیاز باشه. there might be tens of files, hundreds might be، کلی دیپندنسی های کلی فایل هایی که دیپندنت از لاراول سرش کلش والی دانلود میکنه و برای ما در جای درستش ست میکنه و ما فقط باید که از این استفاده کنیم. So it will take a little bit of time and I think we can just wait for it for a couple of minutes. What I'll do, I'll just pause this. ایره که شما میبینین اینجا وقتی که کمپلیت شد در آخر براتان باز این رقمیه که اپلیکیشن کی set successfully and you can now build something amazing. ولی وقتی که این نبیایه یگان این وقت معمولا بالای بعضی از وای فای کانکشن ها بعضی از این لایبرری فایل ها و چیزها کمپلیت نمیشه یا تایم اوت میشه یا که دراپینگ یا مسینگ داشته باشه یا گانیم نتورک لیتنسیش خوب نباشه بازو برای تایم اوت یا که نتورک چینج آپشن میته باز یا گانیم مشکلات خود داشته باشه. ولی اگر شما یک استیبل خوب کانکشن داشته باشین then it will definitely be installed. برای که بیشتر چیز ریکوایرمنت نداره، این کدام مشکل پورت نمبر و کدام دیگه فایل مسینگ و گپایی که بیشتر شما در ویم داشتین مشکلات ای نداره. فقط
پیچ پی تان درست کنفیگر باشه و اینترنت تان درست باشه و کمپوزر خب بیازون که بالای پیچ پی اینستال میشه it will automatically download all these hundreds of files and it will set the application. Now you can close this. وقتی که set شد اینجا که شما بیاین اینجا میبینین که لاراول اپ که ما شما جور کردیم it has completely set up a project of Laravel for us. اینجا در هر فایلش که شما میرین و میبینین اینجا مولتیپل فایل ها وجود داشته میباشه و شما میتونین که حالی مستقیم از این فایل ها استفاده کرده مولتیپل پی اچ پی فایل ها سکریپت فایل ها و چیزها رو already برای ما جور کرده و فایل ها. Now this is a complete Laravel application. حالا اگر شما میخواین که را رن کنین development سرور از این را رن کرده ای براتان یک مخصوص development آی پی اینپورت میده او را شما مستقیم باز میکنین پراجکت تان سیت است ببینید. اگر مثلا همین پراجکت شما میخواین رن کنین در همین دایرکتری بیاین در این را در سی ام دی باز کنین این براتان همی پروژکت در سی ام دی باز میکنه اینجا برای از اینکه دیولپمنت سروری از همی اپلیکیشن لاراول ما شما رن کنیم این تا که دیولپمنت سرورش رن نکنیم مستقیم کدام ویوبل فایل نداره که ما سرش کلیک کنیم ایندکس فایل باشه واسه شما دیولپمنت سرور از این باید رن شه و از طریق راوت باید ما با اون فایلش بریم دیولپمنت سرورش که رن میکنیم برای از این پی اچ پی آرتیسن کاماند است پی اچ پی آرتیسن سرو اینا که شما انتر کنین ببینین که سرور رنینگ سرور بالای زی آی پی و برای زی پورت رن شده ای پی هم آی پی است آی پی لوکال هاست است ولی پورت مخصوص 8000 که است ای از دیولپمنت سرور لاراول است ای آی پی را اگر شما لواز کنین 120 چند است اینجا شما اینجا کپی کنین سعی کنین اگر اینجا بودین و کنترل سی را زدین بازی دیولپمنت سرور استاپ میشه باز پروژکت تان لود نمیشه اکثر محصلین مشکل داشته می باشه ما که اینجا کپی میکنم مو هم کپی میکنن ولی وقتی کپی میکنن کپی و کپی فرق داره که وقتی که تکست سلکتد باشه و ما کپی میکنم او کنترل سی کماند رن نمیکنه فقط تکست را کپی میکنه ولی وقتی که تکست سلکتد نباشه و کرسر اینجا باشه ببینید و شما کنترل سی را کلیک میکنین پرس میکنین این سبب میشه که سرور رن شه بعد از او اگر شما ای پی را اکسس میکنین و اکسس نمیشه ولی اگر سرور رنینگ باشه قسمی که رنینگ است و شما همی آی پی را در براوزرتان بزنین که از همی پورت نمبر مثلا چیزی که ما کپی کرده بود میجا یا انتر کنین همون لاراول اپلیکیشنی که همی ما شما دانلود کردیم میجا برای ما ست شده و ما شما را دیده میتونیم این خب فقط یک ولکم پیجش است فرست پیج است که اتوماتیکلی با استفاده از همی لاراول اتوماتیکلی برای ما جورش کرده ما شاید را نخواهیم یعنی که یک لندینگ پیج است که وقتی که یک نو پروژکت لاراول کنفیگر شه شما به پیج میین دیگه این کاستوم پیج ها را نداره بیلت ان پیج ها را نداره دیگه کلی چیزا را ما باید کاستوملی از خود جور کنیم یعنی که فقط انوایرمنت ای برای ما ست کرده اینجا که میبینین این لایبرری ها و پکیج ها و فایل ها را و دایرکتری استراکچر را برای ما ست کرده این چیزایش ست است دیگه بیشتر از یک راوت و بیشتر از یک پیجی که برای ما آلردی ریدیمیت داره بیشتر چیزی نداره اگر ما بخوایم که بیشتر ریدیمیت پیج را داشته باشیم مثلا برای لاگین لاگ اوت یوزر پروفایل فورگت پاسورد و مثلا رجستریشن یوزری گپا برای هر یکی از این کارا باز در لاراول که ما شما بیشتر دیدیم برای فرانت اندش و برای این چیزایش سپورت وجود داره میتونیم که او را بیاریم یعنی از جت استریم شاید استفاده کنیم مثلا از دیگه لایبرری هایش استفاده از بریز استفاده کنیم و مستقیما اینجا مولتیپل پیج ها را برای خود جور کنیم کات کودش کات کامپلیت لاجیکش اگر خواسته باشیم را کدا میتونیم ولی اگر نخواسته باشیم قسمی که حالی هستیم در استیج این فقط این ویلکم پیج برای ما داره و او را ما شمالی کاستومایز یا پاس کدا میتونیم حالی شما دستتان باز است یک چیزی که دایرکت استراکچر لاراول باید بلد باشیم اگر این دایرکت استراکچر مال بدل خود تغییر و تبدیل کنیم بازی چیزا کار نمیکنه یعنی اگه ریسورس ما دیگه نام بتم یا را دیلیت کنم یا این دیتابیس ایجا کات کنم دیجا بیارم در داخل دیگه فولدر بازی فایل ها را نمیشناسه لاراول یک استریکت دایرکت استراکچر داره که کلی چیزها باید در همین دایرکتری لاراول منیج شه و کاستوم فایل ما باید در جای درستش باشه وگرنه باز اکسس نمیشه برای اینکه دایرکت استراکچر شما بیشتر
میفهمین یک یکی شاید وقتی که کار میکردیم کدشان بلد میشیم، ولی این رقم ما شما در هیچ درست کار کردن نمیتونیم که مثلا ما مستقیم میم در یک فولدر و در داخل فولدر فایل های شدیده استفاده میکنیم. برای از این ما شما باید که را در داخل یک پراپر ایدی واز کنیم و در او دایرکت استراکچرش پراپرلی بلد شیم منیج شیم. سعی کنیم همین فایلی که اینجا ما شما میبینیم اینی فایل است، این welcome.blade.php است. کسی میگفت من یک فایلی که برای ما جور کردم، حالا اگر ما دست بزنم یا تغییرش بدم رینیمش کنم یا از اینجا دیلیتش کنم بازو فایل ما کار نمیکنه. سعی کنه اگر من میایم و اینا لیت سکی رینیم میکنم از بجای welcome یک w در شروعش اضافه میمانم، ولی اگر من میایم این پروژکت رو ریلود میکنم it will say not found. برای از اینکه ویو که پشتش میگرده با نام ویلکم که بود در امو جای مخصوصش آره با اون نام ویو نیست، با نام ویلکم ویو نیست. یعنی اگر ما خواسته باشیم آلی فایل یا کستومایز میکنیم یا دیلیت میکنیم یا کستوم فایل ها را برای خود جور میکنیم یا بیشتر فایل ها را جور کرده یا لینکش داده را لود کرده میتونیم. To do that, what we'll need to do, we'll need to load this project in a proper ID. دلتان هر ID که یوز میکنین، هر ادیتر که یوز میکنین، not an ID قسمی که میفهمین، ما اینجا یک کمپلیت ID را کار نداریم، فقط یک ادیتر را کار داریم. ما برای لاراول best choice PHP storm است برای ما. you can choose anyone. در امو چی هم شما کار کرده میتونین در با اصطلاح ویژوال چی بود، ویژوال استودیو کد، ویس کد که ما شما کار کردیم، یعنی که it's entirely up to you که شما در چی میخواین کار کنیم. مثلا حال پروژکت ما که است در جایی که آنلاین کورس است، اینی لاراول اپ است، این را میخوایم که لود کنم. so I'll just say okay and I trust the project. ای ادیتر کدام بزرگ گپ نیست، فقط ای پیچ پی استور می کمی بیشتر سپورت میده اگر میخواین امیره کنفیگر کنین، ولی یک کمی مشکل اکاونت رجیستریشن داره تا که شما یک valid اکاونت برازی نداشته باشین شما یوز کرده نمیتونین. then VS Code, Visual Studio Code might be a best choice for you. برای یک نیم سکند وار منتظر میشیم تا که ایندکسینگ خدا بکنه. although it's not important but PHP Storm کل فایل های زیر یک بار ایندکس میکنه تا که او را لود کنه و بشناسه. از بیفور یک ریکامندیشن برای ما داره که این پی ام اینستال کنیم، Node.js ما که نمیخوایم میره ایگنور میکنیم. and as you can see this is the complete directory structure of your Laravel application which you need to know in order to use Laravel. هر یک بخشش ما باید بفهمیم تا که از این Laravel اپلیکیشن خود استفاده کنیم. برای اینکه شما ایرا ما خب قسمی که پیشتر گفتم یکی از ایرا در داخل هر یکی از این رفته یک فایل معرفی کردن شاید مفیدم نباشه و به درد ما نمیخوره و وقتگیرم است. برای اینکه در عموم این فولدرها را بشناسین و در هر فولدر چی است و برای چی است را بشناسین، شما اگر در داکومنتیشن لاراول بیاین برای به نام دایرکتری استراکچر یک مینیو داره. ایرا شما میبینین که هر دایرکتری که اوجا از اپ، بوتسترپ، کانفیگ، دیتابیس، پابلیک ریسورس هر یکیش معرفی شده. در داخل دایرکتری فردرمور دایرکتریشان که است اینجا معرفی شده که برای چی هدف است، چی وقت شما از استفاده کرده میتونین و برای کدام کار با کدام دایرکتری باید برین. یک باری را بخوانین، ما که چیزایی که این مورد نیاز ما بودن او را استفاده کرده خودمان پیش میریم. ناو سی قسمی که ما بیشتر گفتم می اپلیکیشن ما شما که رنینگ داریم development server از رنینگ است، هر وقت که ما برای روت راوت ایرا روت راوت از میگیم نه، یعنی که خود دومین است. برای که ما میایم این ریکوست ما را با همو ویلکم بلید ریدایرکت میکنه و او ویلکم بلید یا ویلکم پی اچ پی پیج است که ما شما اینجا میبینیم. یک گپ که Laravel based on MVC pattern design شده. MVC یک development pattern است که عبارت از model view controller است که یک کمی دیرتر در بارش گپ میزنیم. یعنی همین ویلکم که است یک ویو ماست، ایرا based on request برای ما ریترن کرده. این ویو ها و دیگه کل ویو های ما یعنی viewable content ما در کجا می باشه؟ این در داخل resources فولدر، در داخل views فولدر، اینجا کل ویو های ما می باشه. مثلا این ویو ویلکم ویو که ما شما واس کنیم اینمی پیج است. اگر دلتان است که مکمل را دیلیت کنین نه از خود جور کنین میتونین نرمال HTML است
اگر بیشتر CSS و bootstrap و JavaScript چیزا کار داشتین you can put it in here. ولی اگر میخواستین میره customize کنین then you can just customize the same. It is entirely up to you. قسمی که یک normal index page تان می باشه می رقم شما ایره جور کرده میتونین، تغییر کرده میتونین، customize کرده میتونین. There shouldn't be anything. مثلا سعی کن اگر ما میخوایم که اینی چیزش تغییر بدم then that is an SVG, might be this one. If I just cut it, save it and refresh it, you won't see that anymore. اگر اینجا مثلا یک لوگوی خود یا بیشتر چیزا میخواین then you can put it. I'll just paste it back. و همین ترتیب هر یکی از این باشه پیج اینجا کنترل کرده میتونید. مثلا اگر از باجه از داکومنتیشن ما شما بیایم ما دیگه چیزا نوشته کنیم، مثلا اگر اینجا بگیم که welcome to Laravel. If I just have to save it and refresh it, then you will definitely see the changes in here. یعنی هر فایلی که اینجا شما بخواین لود کنین اینجا یک کاستوم ویو فایل خودتانه based on your HTML CSS جور کرده میتونین. There shouldn't be a problem in any of that cases. اگر فرضاً خواسته باشین که مطلق ایرا یوز نکنین then you can just delete it. مثلا این کل گرید شما delete کرده میتونین یا دوم گرید اگر میخواین completely delete کرده میتونین. These are the two grids. سایز مثلا اگر این پایینی شما delete کنین just delete it, save it and refresh it, you won't see any of that, completely deleted. اگر فرضاً میخوایم که نه customizeش میکنیم then you can just customize it as per your requirements. Let's say که I might wish to leave this in here and delete some other ones. برای که ما یک پیج اینجا میخوایم که یک کمی تستینگ ادهی انجام بدیم یا گانیم کارهای ابتدایی ادهی انجام بدیم یا گانیم راوتینگ ادهی انجام بدیم. So I'll just delete that and maybe that's enough. See, اون دو تا ازو پاک شده این دو تا ازی ماندن. Now you can decide what to do with them. So as you can see, anything that we change in this view file, we are seeing it in here. وی view file از کجا برای ما میاد؟ چرا می اگر ما از خود یک فایل داشته باشیم او را چطور بیاریم؟ ایرا ما شما از طریق یک راوت ریدایرکت کردیم برای زینی ویو. این راوت های ما در کجا می باشه؟ بعد از اینکه در ریسورسز دایرکتری ما اینجا در لاراول داریم یک دایرکتری به نام راوتس داریم. در راوتس دایرکتری بیاین اینجا مولتیپل راوت فایل ها را ما داریم. کاری که حال ما میکنیم در داخل web.php است. web.php web.php فایل برای ما کل راوت ها یا که لینک ها را اگر ما و شما بگوییم از یک جای به دیگه جایی که میریم کل ریکوست هایی که ما شما در یک اپلیکیشن میکنیم اینجا رجیسترد می باشه و از اینجا ما شما ریدایرکت میشیم. اینو شما ایده میتونید که میگه اگر یک ریکوست به روت راوت می ای بکسلش منظورش روت راوت است برای ما این فانکشن رن شود و در فانکشن ما گفتیم که ما یک ویو ریترن میکنیم با نام ویلکم. آل لاراول نظر بر دایرکت استراکچرش اتوماتیکلی میفهمه که اگر ویو ریترن کرده این حتما در داخل ریسورسز فولدر در داخل ویوز فولدر یک چیز می باشه با نام ویلکم. این ویلکم ویو اینجا با نام یک ویلکم ویو از همین ریترن میکنه. اگر ما خواسته باشیم از خود یک ویو داشته باشیم او را ریترن کنیم مثلا دوم about indexی رقم یک پیج میتونیم که اینجا برش اول یک راوت رجیستر کنیم. اینجا هر چند پیجایی که ما جور کنم تا که او را نظر و یک ریکوست ریدایرکت نکنیم او را لود کرده نمیتونه. این سعی کنیم در داخل همین ویو اگر ما یک نو فایل جور کنم نیو and then a file and then give it a name مثلا اگر ما بگویم about.blade.php about.php گفته میتونه no problem. But what is blade? We'll talk about it. About.blade.php. So you will see now we have another view, another page, and it could be any HTML. مثلا it could be a basic HTML page or a basic markup you can put in here HTML, and then inside HTML you can have your head and body section, and inside the body you might have any مثلا about
page as if this see حالا اگر بخوایم کی پیج ما اینجا لود کنم I cannot directly load it. اگر مثلا میخواین ادرس یا زیرا بتین then that is not possible. یعنی اگر این رقم میکنین که backslash about.php it will say که I don't know this route not found. برای اینکه اینجا هر چیز ریکوست که میشه او ریکوست باید که یک بار رجیستر شده باشه. هر ریکوست اگر در web.php فایل رجیستر است میتونین که با یک فایل با یک ویو را ریدایرکت کرده با یک سکریپت ریدایرکت کرده یک ریزلت تان آماده بیارین وگرنه هیچ کار نمیکنه. تا هنوز در کور اپلیکیشن ما یک راوت رجیستر است این راوت فقط ما را به این پیج ریدایرکت میکنه. با جز از این دیگه هیچ لینک و هیچ راوت انترنلی کار نمیکنه. اگر یک دیگه راوت بخوایم مثلا برای دوم پیج خود رجیستر کنم then just we need to register a route and then specify the request type. مثلا میگم که get request باشه و اینجا بعدا میگن که با کدام URL با کدام ادرس میخواین رجیستر کنین. فرضاً ما میگم که با ادرس about یعنی اگر یک نفر about هم میخواد اکسس کنه در اون صورت برای ما چی بیاید یک فانکشن رن شود و در این فانکشن anonymous فانکشن است. ما میخوایم چیزی که در فانکشن گفتیم کار انجام شود. چیزی که ما میگم این است که یک پیج برای ما ریترن کنه و کل پیجا ویوبل کنتینای ما در داخل ویوز فولدر می باشه. so we need to give it to return the view و بعد از اون نام ویو میگیم. مثلا ویو ما با نام about است. این .blade.php آپشنال است. اگر نمیگین فقط about که بگین میفهمه که با نام about در ویو یک پیج که باشه با این ریکوست رو ریترن میکنه. حالا اگر شما من و اینجا میگین که backslash about so it will return that about page to you. برای اینکه پیج راوت رجیستر نبود این مستقیم پیج ایجا اکسس کرده نمیتونیم. اینجا باید یک راوت هم شما بگیم. حالی که راوت about ما شما میتیم این مستقیما می جدیده میشه که با get request اگر راوت about اکسس میخوای شوی فانکشن باید رن شود و در فانکشن گفتیم که تو برای شو پیج ریترن کو پیج about. در پیج about ما این کنتنت داریم. اگر خواسته باشیم که در پیج اباوت بیشتر دیگه کنتنت داشته باشیم مثلا اگر من کلی کد کپی کنم و در با جای از اینجا بیارم now if you save it فقط این را کمی تغییر میدیم که بفهمیم که about page است. ایش مثلا میگیم که about Laravel and then let that be in there about Laravel any division. Let me just check what is it in here. Alright, it is a complete div and we might not need that, so what I'll do, I'll just delete it. Now just get back here and refresh it. You will see a different about page. और अगर मसलन ما با root route میریم you will come page ماست. اگر با about route میریم این میشه about page ما. And now as you can see in Laravel you can just this easily create any page and then you can just load it. در first شاید که یک کمی براتان different به خاطر معلوم شود که the environment the routing and all that is different, but once you are used to it, once you are accustomed to it, then you will never turn back to procedural or the core PHP. Then that is the ultimate choice for developing your application. این چیزا رو من فقط یک انوایرمنت براتون معرفی میکنم تا هنوز نخواندیم که چی کار چطور شود. درباره از باز انشاءالله با دیتیل گپ خواهد زدیم. برای هنوز فقط قدر بفهمین کی لاراول که ما شما دانلود کردیم رن کردیم چطور رن شد این پیج از کجا آمد و چطور یک نو پیج مثلا اینجا ما ساخته راوتش رجیستر کرده اینجا رقم ما شماری مولتیپل پیج های اپلیکیشن خود در ویو انداخته و راوت هایش در web.php register کرده میتونیم که اکسسش کنیم. That is the first part that you need to learn and practice on it. Furthermore این راوت ها کدام نو هستن چی کارا کرده میتونه و پیج ها چطور دیتا خود با دست میره درباره این باز یک دیتیلد کلاس میگیریم. حالا اگر پیشتر بریم شاید confuse تان کنه. So I think that is sufficient for today and for you guys to practice on it. If you have any problem let me know. If not just keep practicing on it and tomorrow inshallah we'll dig deeper and we'll try to learn something different and amazing. So if you have any problem then do